مقتضای اطلاقات وجوب نفقه بر زوج این است که این حق برای زوجه نیست. این حق خود زوجه که پول به زوجه بده یا اینکه غذا، لباس، مسکن بهش بده. بله، اگر پول دادن یا غذا دادن این خلاف شأن زوجه باشه، یعنی شأن زوجه فرض کنید شأنیه که خودش نباید بره بازار چیز بخره، اینو صاحب جواهر داره، زوج باید یک مثلا نوکر یک کلفت براش قرار بده که اون براش بازاری کنه، یعنی در حد شأن زوجه. بله، اما اگر نه این حق خاص برای زوجه نیست. نه دلیل نداره، چون اگر نه چرا میبینید عرفاً نفقه یعنی پول بدل متعارفه. اگه خلاف شأن نباشه نه، یعنی ببینید این باید یا لباس یا مسکن، یعنی لباس و مسکن و غذا برای این تهیه بکنه، در دسترسش قرار بده. حالا لازمه تو دهنش کنه غذا رو، نبذار در دسترسش بذاره. پول که بده این ظاهراً عرفیه، نه همون عرفاً نفقه بهش نمیگن. اگه شارع گفت اگه مسامحه است یا توسعه است، ببینید اگه مسامحه است قبول داریم، نفقه عرفاً یا غذاست یا پول غذا. میگه الان در متبادر عرفی، چون شارع نفقه را تعیین نکرده چی، اونم شأن فقها گفتن به خاطر اینکه متعارفشن. موضوع نفقه، موضوعات احکام از عرف گرفته میشه، مگه خود شارع یک کم و زیادی کرده باشه. شارع یعنی اگه گفتن که نفقه عبد و امه بر مولاست، اگه مولا پول بهش داد و خلاف شأنش نیست، این نفقه نداده بهش، عرفاً توسعه عرفی بفرمایید. اگه مسامحه باشه قبول داریم، دست بکشه، اما ظاهراً توسعه است.